بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه معذرت میخوام طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به آنها بپردازیم. سوالی که همکنون به هر حال چیده شده و ما میتونیم برنامه رو شروع باش آغاز کنیم. اولین سوالمون اینه که برادر پرسیدن آیا زدن چاه در زمینی که به مسجد ملحق است و متعلق به مسجد هست درست هست یا نه، تا اینکه هم برای مسجد استفاده بشه هم عموم مردم بتونن از اون استفاده کنند. آیا این کار میگه درست هست یا حرام هست؟ حفر چاه در مسجد در زمین موقوفه، حالا که متعلق به مسجد هست، البته اگر این زمین طبعا چسبیده باشه به مسجد که در روزهای که حالا مسجد شلوغ باشه، روزهای عید باشه، روزهای جمعه باشه، در نمازهای مثلا استسقا باشه و دیگر مسائل که حالا جماعت زیاد هست و از اون مکان استفاده میکنند در نماز خوندن که حالا شاید تخصیص داده شده برای مسجد، خب طبعا بعضی از علما گفتن که درست نیست که انسان بخواد اون چیزی که مانع نمازگزاران میشه، جای نمازگزاران رو میگیره، درش به کار بگیرن. حالا چاه باشه، درخت بکارند و یا حالا هر وسیله کتابخونی مثلا بخوان درست کنن، در صورتی که مسجد نیاز داشته باشه به مصلی و نمازگزاران برای نمازگزاران. این رو درست ندونستن، مگر اینکه حالا خانه باشه برای نمازگزاران خواهران، برای مسجد جزء مسجد جزء عبادات نماز باشه، مانعی نداره. اما درختکاری و زدن چاه و به هر حال یک استخر باشه و اینها، بعضی از علما اجازه ندادن و گفتن که زیرا که این خلاف اون چیزی است که شخصی که وقف کرده حالا خلاف نیت اونه، مثلا یا خلاف برنامه اونه. ببینید، تصرف در امور در وسایل موقوفه طبعا بر غیر از اون چیزی که شخص واقف نیتشو داشته صحیح نیست و جایز نیست، مگر اینکه عمومی باشه، مگر اینکه عام باشه، طرف وقف کرده لله و فی الله که حالا هر کار خیری که منافع عام در برداشته باشه بگی که مانی نداره. در این صورت میگیم که حالا حکمش فرق میکنه. ولی اما چیزی که به مسجد داده شده یعنی چی؟ یعنی برای ادای نماز، برای عبادت، برای اعتکاف، برای این مسائلی که مربوط هست به نماز. پس در این صورت میگه که حالا درخت کاری مثلا در اونجا یا چاه زدن که حالا شاید آب لوله کشی هست و نیازی نباشه، میخوان برای حالا درخت به عنوان مثال، و اجازه ندادند و بعضی از علما بر اینند که این جایز نیست، حتی حکم کندن درخت را هم دادن. اما بعضی از ائمه من جمله شوافع رحمهم الله جمیعا اینه که گفتن ببین این بنا به شروطی جایز هست. ببین وقتی که چاه میخوان بزنن اونجا، معنیش اینه که منافعی برای مسجد در بر داره و مانی نداره که در کنار این مسجد و در قبال این دیگران هم عامتا استفاده کنن، برای افراد خاص نباشه. اینطور نباشه که حالا یه فرد خاصی که امور مسجد رو در دست داره میخواد انحصار کنه و به انحصار خودش در بیاره، مثلا آب چاه رو و به کسی نده و نذاره و این مسائل. در این صورت طبعا درست نیست. آن شروطی گذاشتن، این شروطش گفتن که اولا مزاحمت ایجاد نکنه برای نمازگزاران، یعنی طور نباشه که باعث بشه مکان نماز تنگ بشه و مردم نیاز داشته باشن به جای دیگه، یا اینکه اصلا باید منتظر بمونن. در این صورت طبعا درست نیست. ثانیاً اینکه منافعش برگرده به مسجد و عموم مسجد و شخصی نباشه. این هم گفتن درست هست و صحیح است اگر که
به هر حال منافع ذات عام داشته باشه، هیچ ضرری برای مسجد نداشته باشه. اینطور نباشه که زدن چاه باعث بشه که حالا یا برای نمازگزاران یا برای مسجد اصلا چه ضرر ایجاد کنه. ببینید رفت آمد دیگران و بردن و آب آوردن و از این مسائل ها شاید مزاحمت ایجاد کنه بر کسانی که در مسجد هستن، مشغول عبادت هستن، مشغول قرآن خوندن هستن. اگر چنانچه مزاحمت ایجاد کنه گفتن درست نیست. به هر حال شروطی رو گذاشتن، اگر این شروطی که حالا ذکر شده تضادی نداشته باشه، این شروط رو در بر داشته باشه، مانعی نداره. و الا اگر مخالفت داشته باشه، گفتن که زدن چاه یا درختکاری در زمینی که متعلق به مسجد هست و برای قصد مسجد و نماز گذاشتن و نماز خوندن در نظر گرفته شده مانعی نداره. بعضی ملحقات هست، ببینید مثلا زمین خریدن برای مسجد که پارکینگ درست کنن، خب این مانعی نداره. در اینجا حالا بخوان درختکاری کنن، حالا پارکینگ درست کنن، سایبان داشته باشن، مانعی نداره، زیرا که اون کسی که این زمین رو خریده به همین نیت، افرادی که میخواد منافع نمازگزاران رو تأمین کنه، خب این مانعی نداره، بازم مشکل ایجاد نمیکنه. اما قصد اونه که اون محوطه‌ای که برای نماز خوندن در نظر گرفته شده و ایامی که حالا ایام جمع هست، نماز جمعه و جماعات و عید و استسقا و اینها یا خسوف و کسوف، دیگه مردم نماز میخونن، این اگر مزاحمت ایجاد کنه طبعا ما در اون زمین گفتن درست نیست. انشالله که جوابشون رو گرفته باشن برادرمون سوال کننده ما. سوال بعدی ما این که میفرمایند آیا کسی که دستهاش رو بعد از وضو گرفتن با مایع دستشویی یا ضد عفو کنه یا مواد ضد عفونی میگه به کار بگیره، آیا وضوش باطل میشه؟ لطفاً توضیح بدین. ببینید مبطلات وضو مشخصه. مبطلات وضو همه میدونن، مانند خواب هست، حالا دستشویی رفتن و از این مسائل ها که در مذهب شافعی باز همچنین لمس نامحرم به هر حال باز وضو رو باطل میکنه که وضو رو میباید انسان تجدید کنه و از به هر حال دوباره وضو بگیره. و شستن دست یا این مواد که شما فرمودید روی دستتون لباستون ریخته بشه، مبطلات وضو به حساب نمیاد. حالا مگر اینکه سوال کنن ما وضعش، ببین سوالش شاید اینطور باشه که از اونجایی که اینها مواد الکلیست یا الکل درش استفاده شده و الکل به هر حال مست کننده هست و افرادهایی درش استفاده میکنن در این مسائل ها، آیا این امر شاید سوالشون به این صورت بوده باشه که کاربرد الکل که بگیم حالا اگر بگیم نجس هست مثلا، آیا باعث بشه که وضو انسان باطل بشه یا اینکه طرف وضو نداره؟ حالا ببینید وضو که نمیگیم باطل شده، شاید بگیم که نتونه نماز بخونه. این نزد کسانی که حالا بگوین که مطمئن باشن، حقیقت داشته باشه که الکل در این مواد استفاده شده، در اون نوعیاتی که شما فرمودین استفاده شده و حکم به نجاستش هم داده اند. مثلا اگر حکم نجاستش داده باشن، نجاست عینی باشه، به عنوان مثال میگیم حالا آیا میتونه با این حالت نماز بخونه یا نه؟ این مانند این که بگیم حالا کسی لباسش نجس شده باشه، دستش نجس شده باشه، دستاش مثلا با خون آغشته شده باشه، روی دستش ریخته باشه، حالا میتونه با این حالت نماز بخونه؟ میگیم نه. آیا وضوش باطل شده؟ نه، وضوش باطل نشده. وضوش باطل نشده. حد اکثرش اینه که حالا بگیم وجود نجاست طبعا که مانع از صحت نماز هست، حد اکثرش اینه که بگیم بره بشوره، این رو از خودش دور کنه، با آب بشوره، تمام شد. پس اینکه اون چیزی که نجس هست در اصل مبطل نماز نیست، شاید مانع صحت نماز باشه. وجود نجاست در لباس، وجود نجاست حالا هر نجاستی میخواد باشه، میگیم که خب در صحت نماز طبعا مانع ایجاد میکنه و میبایستی اون رو از لباس و از دست و از بدن اینا چیه پاک کرد در محل نماز و اینها. اما اون چیزی که درش حالا خلاف هست، مثل وجود الکل در اینها یا خود الکل، انسان میگیم که آیا نجس هست یا نه. علما اختلاف دارن که آیا هر چیزی که سبب حالا مست کننده باشه، انسان به هر حال به حالت دیگر ببره، آیا این نجس هست یا نه؟
آیا خمر مثلا نجس هست عیناً، یعنی ذاتش نجسه، انسان اگه به دستش به حلال برسه میباید حتما دستش شسته بشه، حکم خون رو داره یا نه. علما در این باره اختلاف دارن. بعضی از علما بر اینن که اون چیزی که به هر حال مست کننده هست و حرام هست پس چیه؟ نجسه. و بعضی از علما و فقها باز بر این هستن که نه، درست شاید حرام باشه خوردنش، مثلا میتونیم بگیم که این نجس هست و خوردنش حرامه 100%، اما اینکه نجس العین باشه این رو نمیطلبه. ما خیلی چیزا داریم که خوردنش حرام هست، درست نیست، اما نجس نیست. مثلا ببینید انواع سم‌هایی که وجود داره، قاتل هست، انسان رو به هر حال از بین ببره، اگه شاید از بین ببره اگه بخواد استعمال کنه بخوره، اما این ذات در ذات خودش نجس نیست. حالا اگر در روی بدن کسی قرار بگیره اینطور نیست که بگیم حالا حتما شستن میخواد بخاطر که ذاتش نجسه مثلا، نه، ذاتش نجس نیست. پس اون چیزی که مهلک هست، نجس هست، خوردنش حرام هست، درست، اما اون چیزی که حرام هست لزوم پیدا نمیکنه که حتما نجس باشه. ما خیلی چیزا داریم حرام هست اما نجس نیست. خیلی چیزاست که گوشتش حرام هست اما پلید نیست. آخه شاید بگیم حالا سگ و خوک هستن که شاید پلید باشن، اونم بازم در خلاف در عینش، اما خیلی چیزاست که گوشتشون حرام هست ولی اما خوردنش حرام هست اما نجس نیست. عرقش نجس نیست. مثلا آلاغ رو در نظر بگیرید، خوردنش حرام هست، گوشتش حرام هست، اما میدونید که ما در کارهامون در وسایل نقلی ازش استفاده میکنیم، حمل و نقل، و در خیلی از مسائلی که حالا نیاز بهش دارن استفاده میکنن، اما نجس هم نیست، حکم نجاست هم بهش ندادن. پس خلاصه کلام اینه که در ظاهر سوال اون چیزی ببینیم اگر اینها رو دست ریخته بشه یا انسان کسی اون رو استفاده کنه، در بیمارستان ها وجود داره طبعا، میگیم که این نجس نیست که ما بخوایم حالا حتما بشوریم و شستنش لازم باشه هنگام نماز خوندن، و شما میتونید، مانعی هم نداره که شما نماز بخونید، همین باب احتیاط بخواید بعد از این بشورید مانعی نداره و این برمیگرده به صلاح خودتون. البته برمیگردیم به سوال بعدی ما که برادر میفرمایند آیا جایز است که برای کفاره دادن غذا رو از رستوران کوپن غذایی تهیه کنیم و به افراد بدیم؟ این کفارمون درست هست یا از گردنمون میاد یا نه؟ لطفاً توضیح بدین. بعد از سلام. بله، و خب ببینید شما این رو فرمودین در کفاره، یعنی اینکه کسی قسم یاد کرده باشه یا اینکه به هر حال کفاره برش واقع شده باشه، لازم شده باشه، الان میخواد کفاره بپردازه. در کفارات حالا اطعام دادن هست، فکفارته اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر رقبه. ببینید قرآن معین کرده، فرمودن اطعام یعنی غذا دادن، حتی نفرمود که در تملیک یاد نداده، نفرمود که طعام للفقراء. ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه همین سوال رو، همین پاسخ رو از نو ان شاء الله باز شروع میکنیم دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن کفاره دادن با تهیه کوپن های غذایی از رستوران ها. عرض شد که در کفاره قرآن صراحتاً بیان فرموده که اطعام یعنی غذا دادن، نفرمود که حالا غذا رو به فقرا بدین، بلکه فرمودن که بهشون غذا بدین. غذا دادن یعنی که بهشون نهار بدیم، مثلا بهشون به هر حال شام تهیه کنیم، یعنی مواد غذایی اون چیزی که میخورن ازش استفاده میکنن. اینطور نیست که ما چیزی بهشون بدیم دیگه در تملیک باشه. مثلا زکات، در زکات خداوند میفرماید للفقراء والمساکین والآیه، لل برای تملیک مثلا میاره، این مال این هاست، از زکات مال این هاست، یعنی شما میبایستی چیکار کنید؟
بهشون بسپارید. به خاطر همین علما در اینجا فرمودن که شما حق ندارید در زکات مالتون جنس تهیه کنید و بهشون بدین. نه خیر، شما میبایستی از همون نقدینگی که دارید بهشون بدید. میبایستی این مالک این نقدینگی باشن که اینها وسایل خودشون که حالا بهش نیاز دارن فراهم کنند. علما گفتن که شما حق ندارید، زیرا که اینا برای تملیکه، یعنی اون چیزی که زکات هست شما به خودشون بسپارین. اما در اینجا فرمود غذا دادن این که شما اونها رو به هر حال بخونید و غذا بهشون بیارید، که مواد غذایی تهیه کنید بهشون بدید که حالا میدونید که اینا میخورن، خورده میشه اینها. پس در تهیه کوپن یعنی این که ما داریم نقد بهشون میدیم که اینها برن برای خودشون غذا بخورن یا چیز دیگه بخورن. حکم اینه که انسان میبایست اینجا از این چارچوب خارج نشه، بذار غذا بخوره، بذار همون غذا داده بشه. قصدم اینه. پس در کفارات غذا دادن هست و حتما در این حد غذا باشه یا لباس فراهم کردن باشه. اما پول و نقدینه اینها اجازه نمیدن، مگر مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله. ایشون اجازه دادن که به جای حالا غذا دادن حتی پول هم که وسیله فراهم کردن غذاست در ازش استفاده بشه و بهشون داده بشه. اما جمهور این رو صلاح نمیدونه. حالا برمیگرده به همین مسئله که آیا کوپن دادن یا اینکه بگیم حالا همون رستوران که شما این کوپن میخواید ازشون تهیه کنید اونها این کارو میکنن نه شما، آیا این درست هست یا نه؟ ببینید در ادای کفاره شما به چند روش میتونید این واجب رو ادا کنید. یا اینکه خودتون شخصاً به هر حال غذا میپزین، دعوت میکنید از فقیر فقرا 10 نفرشون و اونها رو غذا میدین. خب این که مشخصه و هیچ جای بحثی هم نداره. یا اینکه شما مواد غذایی رو به هر حال تهیه میکنید و میفرستید به منزل هاشون که خودشون تهیه کنن. باز این هم درست هست و صحیح هست. مثلا شما حالا لازم نیست که تمام متعلقاتش باشه، همون نوع اصلیش که شما تهیه کنید، اما به هر حال گفتن که بین 1 تا 1.5 کیلو مثلا برنج باشه برای هر روز، برای 1 نفر 10 نفر، یعنی 10 کیلو مثلا یا 15 کیلو مثلا باشه. حالا گفتن این صحیح هست، باز درست هست که شما این مواد غذایی رو به هر حال بفرستید بهشون و تو بخورن. و روش سوم این که شما کسی رو به جای خودتون وکیل کنید که به هر حال این کار انجام بدن. حالا کسی مواد غذایی داره میفروشه، بفرمایید که شما بهشون میگید که 10 نفر رو از فقرا میان برای خریدن این وسایل برنج و اینها، شما این رو حساب من بهش بدین. مثلا اینم باز هم جایزه و درسته. همین رستوران هم که شما میفرمایید این حکم پیدا میکنه. شما به صاحب رستوران میگید که به هر حال برای 10 نفر یا 10 تا کوپن غذاییتون مال منه و 10 تا از فقرا که اومدن این غذا بهشون بده. به این صورت درسته، به این صورت و به این شیوه صحیح هست و درست هست که شما به هر حال توصیه کنید به صاحب رستوران و بخواید ازشون که 10 نفر که میان به عنوان مثال فقیر و فقرا رو شکار کنن براشون غذاشون بدن و این صحیح هست و مانعی ایجاد نخواهد کرد. خب امیدوارم که من جوابشون رو داده باشم، سوالشون رو ایشون گرفته باشن، از جواب رو گرفته باشن در حد سوالشون. و اگر بازم در این مسئله چیزی بود میتونن به طریق واتساپ یا بازم همون ایمیل کنن تا ما در خدمتشون باشیم. سوال بعدی ما اینه که برادر میفرماید یا خواهری که میفرماید عموم در حال 2 زن داره که از هر کدامشون به هر حال یک فرزندانی دختر و پسر که از زن اولیش من شیر خوردم. میگه که خب ظاهرا برادر سوال کننده ما میفرمایند که بله من از همسر اولی ایشون من شیر خوردم، آیا از زن دومی ایشون با دختر عموم که از زن دومی ایشون باشه من میتونم ازدواج کنم یا خیر؟ اگر توضیح بفرمایید تشکر میکنم. متشکرم مندم از طرح سوالتون که ما رو به هر حال مقصد قرار دادین در جواب سوالاتتون. بله ببینید مشخصه ایشون عموشون 2 همسر دارن، از هر همسر هم داره فرزندانی هستن که یکی از اینها
یا میگیم خانم اولیشون به ایشون شیر داده و شیر اون خانم رو نوشیدن ایشون در همون. این ببینید مسئله شیرخوارگی اگر شروطش متحقق بشه، یعنی اینکه در بچه در کمتر از سن 2 سال شیر یک خانمی رو بخوره و همچنین برای بارهای متعدد چندین بار این واقع بشه، یعنی بیشتر از حداقل 5 بار و بیشتر از 5 بار واقع بشه، علما اتفاق دارن که محرمیت به وجود میاد بین این فرد شیرخوار یعنی این بچه و اون خانواده و اون خانومی که بچه رو شیر میده و سایر اعضایی که به هر حال بهشون وابسته هستن. این محرمیت پیش میاد، همانند فرزندان خودش به حساب میاد در ازدواج و در محرمیت و در سلام کردن و بجز میراث که فقط میراث نمیبرن، اما بقیه کاملا درسته. حالا این شکی نیست که این بچه نسبت به اون زن و اون بچه ها و هر بچه‌ای که از این خانم شیر خورده باشه، حالا بچه‌هایی که از عموی این پسر باشه یا اگر خانم شوهر قبلی داشته باشه که بچه‌ای داره، باز فرزندان اون کلاً با این بچه‌ای که الان داره شیر خورده محرم هستند و اون مادرش به حساب میاد و هر بچه‌ای که این مادرش باشه برادر و خواهر اون فرزند به حساب میان دیگه. حالا مسئله برمیگرده به شوهر اون خانم که عموی ایشون باشه. الان این حکمش چی هست؟ فرزندان اون شوهر یا این عموش نسبت به این که الان بچه سال برای پیش اومده الان محرمیتی هست یا نه؟ ببینید یک سال اتفاقا برای ام المؤمنین عایشه پیش اومده بود و این جوابش در اونجا میشه یافت و اون که به هر حال عموی شیری اون میاد به هر حال در میزنه برای زیارتشون. ام المؤمنین وقتی میفهمه کی هست میگه که آیات بعد از این که آیات حجاب نازل شده بوده ام المؤمنین اجازه نمیده که بیاد داخل، میگه که من به هر حال آیه حجاب نازل شده و ما نمیتونیم مرد نامحرم را جا بدیم. ایشون میگن که من عموی شما هستم، به هر حال من عموی شیری شما هستم. ام المؤمنین میفرمایند که اون کسی که به من شیر داده به هر حال یک خانمی بوده، خانم فلان کس، خانم برادرشون یعنی، و تا از رسول الله بپرسن. به هر حال وقتی که رسول الله تشریف میارن ازشون میپرسه، میگه که بله افلح بن ابی قبیس اومده و خواستن وارد بشن و من مانع شدم نذاشتم و در این باره حکمشون گفتن که ادعا کردن عموی من هستن. یا رسول الله حکم چیست؟ رسول الله فرمود بله ایشون عموی شیری شما هستن و محرم هستن، میتونید جاش بدید. میفرمایید بازم میفرمایید یا رسول الله اون کسی که به من شیر داد خانم بوده، خب خانم برادرش بوده که یه مرد به من شیر نداده که این باشه برادرش. و ایشون میفرمایند که به هر حال ایشون عموش هستن، یعنی این که اون شوهر اون خانم که در اون زمان شیر خورده و سبب اون شیر بوده طبعا پدرش به حساب میاد. معناش اینه دیگه. خلاص این که پس اون عموی شما که در زمانی که ایشون بچهشون به هر حال متولد شده باشن و خانمش بچه رو شیر میده، شما شیر اون رو خوردید، پس اون آقایی که در اصل در زمان طفولت فرزند شما شیر مادرشون رو خوردین، یعنی پس شما فرزند اون مرد به حساب میایید، فرزند عموتون به حساب میایید. اگر ببینید پس مسئله روشن شدی، اگر شما فرزند عموتون به حساب بیایید و عمویتون به عنوان پدر رضایی شما به حساب بیاد، دیگه هر کسی که فرزند او باشه میشه برادر شما و خواهر شما دیگه. حالا از این زن باشه یا از زن دیگه باشه یا از زنهای بعدترش باشه، به هر حال شما فرزندی از فرزندان عموتون به حساب میایید و اون دختر عموتون رو از اون خانم، نه از خانم بعدیش، از خانم قبلیش، هر کدوم میخواد باشه، ایشون خواهر شما به حساب میان و شما نمیتونید باشه ازدواج کنید. بله برادر شما میتونه یکی از اون دخترای عموتون باشه ازدواج کنید، چه اون دختری که مادرش به شما شیر داده باشه یا از زن دیگرش باشه، شما برادرتون میتونه باشه ازدواج کنه. خب میشه در این صورت میشه عروسی برادرتون با خواهرتون نسبت به شما البته، اما اونها با هم پسر و دختر عمو هستن که هیچ محرمیتی و که مانع از ازدواج باشه براشون وجود نداره. اون تنها شما هستین که با همه اعضای خانواده عموتون
محرم هستین و بگیم به اصطلاح خودمون بگیم دستگیر هستین، اما برادران شما و خواهران شما با بقیه افراد عموزادات، با اون عموز که پدر شما به حساب میان، غیر محرم هستن و میتونن ازدواج به هر حال با همدیگه ازدواج داشته باشن و هیچ مانع شرعی هم وجود نداره. اما شما نه، شما به هیچ عنوان نه از این خانم که به شما شیر داده و نه از اون خانم بعدیش و نه از خانم بعدترش نمیتونید. حتی اگه خانمی داشته قبلا فرزندان دخترانی داشته که مادرشون فکر کنید فوت کرده مثلا، بازم ایشون دختر عموی شما هستند و خواهر رضایی شما به حساب میان و شما با اونها نمیتونید ازدواج کنید. پس امیدوارم که سوال واضح و روشن باشه براتون. سوال بعدی ما این که حکم زیارت خویشاوندان و خوب کردن به خویشاوندان غیر مسلمون چگونه هست؟ آیا درست هست یا خیر؟ درش ثواب هست یا نه؟ بله، خب سوالش به هر حال مشخصه. حالا به هر حال مفهوم سوال این بود که زیارت کردن خویشاوندانی که شاید مسلمون نباشن، حالا ادیان دیگر اختیار کرده باشن، آیا صحیح هست و درست هست یا نه؟ در حدیثی است که حضرت خواهر ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها، حضرت اسماء بنت ابی بکر، به هر حال زمانی که صلح شد بین اهل قریش و اسلام، مادرشون اومده بود زیارتش و حالا از اونجایی که هنوز ایمان نیاورده بود، اسلام نیاورده بود، باز ایشون خب نمیدونستن چه کار کنن، متحیر بودن دیگه، آیا خوبی کنه در حدی مادری فقط یا اینکه واقعا در خدمتش باشه. اینا از رسول الله صلی الله علیه و آله میپرسه که من میتونم بهش نیکی کنم یا نه، این مادرم هست. رسول الله میفرماد بله حتما بهش نیکی کن، این مادرت هست. و پس اجازه دادن و که به هر حال باش خوبی و نیکی کنه. پس در این حدیث، بر این روایت اینه که ببینید اون کسی که خویشاوند شماست و مسلمان و همدین شما باشه، خب طبعا دو حق داره بر شما دیگه. هم حق این که خویشاوند شماست، نزدیک شماست، از نزدیکان شما به حساب میاد، و هم این که به هر حال همدین شما هستند دیگه، هم عقیده هستند با شما. و اگر خویشاوندی داشته باشن و اسلام نداشته باشن، خب یه حق مونده براشون، همون حق خویشاوندی هست براشون که این محفوظه و شما و ما وظیفه داریم شرعاً که به اینها چیکار کنیم؟ نیکی و احترام داشته باشیم. ظاهراً ما میان برنامه دیگری داریم که بعد از میان برنامه باز انشاءالله به سوالات دیگری خواهیم پرداخت. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید و برنامه رو با ما دارید دنبال میکنید. سوالی واقعا پیش اومده بود قبل از این از طریق به هر حال واتساپ و که برای اون فرستاده بودن و پیش از اونم من شاید مدت‌ها پیش جوابش رو داده بودم، حتی در این برنامه فتاوای ما. ظاهرا سوالاتی براشون حالا باز هم سوال بوده براشون که خانومی که حالا غسل واجب براش لازم بوده، مثلا غسل مقاربت اینها، بعد عادت ماهیانه براش پیش اومده، چه کار کنه؟ آیا غسل واجب به جا بیاره و یا اینکه صبر کنه تا اینکه انقطاع عادت ماهیانه براش پیش بیاد؟ معذرت میخوام. و کدام واجب هست؟ ببینید غسل طبعا واجب هست براش، اما طبعا که دو غسل واجب هست براش، هم غسل به هر حال که موجباتش فرق میکنه، این عادات ماهیانه هست و قبلا جنابت بوده، اما الان هر کدام انجام بده به هر حال چیزی گیرش نمیاد. به قول خودمون اون که از این غسل نمیتونه استفاده ببره، بنا به رأی جمهور فقها که قرآن خوندن در حالت جنابت حرام هست، لمس کردن و حمل کردن قرآن حرام هست. حالا این فرد غسل جنابت به جا بیاره یا نیاره،
براش چندان فایده نداره، مگر اینکه حالا خواهرانی که سر کلاس میرن ملزم هستن به درس و دروس و تدریس و تعلیم یا خب سر کلاس قرآن هستن و نمیتونن به هر حال اظهار کنن، اینها طبعا لازمشون هست که غسل جنابت رو در حال به جا بیارن. حداقلش اون چیزی که میشه به جا آورد اینه. اما غسل عادات ماهیانه طبعا با انقطاع اون صورت میپذیره و لازم میشه و واجب میشه و الان صحیح نمیتونه باشه. اینجاست که اختیاری هست که حالا کسی که به این حالت باشه دو غسل براش واجب باشه، این غسل الان به جا بیاره یا نه. میتونه اختیار، اگر به جا بیاره بهتره، اگر غسل جنابت رو به جا بیاره بعد بخواد معذرت میخوام، بعد با انقطاع که پیش میاد براش غسل واجب دوم بزنه، خب این اصلش اینه. اما اگر به تأخیر مندازه مانع ایجاد نمیکنه و هیچ گناهی هم نداره. و اینطور هم نیست که بگیم که حالا اینها میخواد اذکار بخونن، اینها خب سوال کردن خواهرمون که خب اگر بخوایم اینو به تأخیر بندازه خب اذکار داره، اینها گفت خب مانعی نداره، که کسی نگفته حتما به تأخیر بندازه، خب میتونه به جا بیاره، به غسلش به جا بیاره تا اینکه وسوسه نداشته باشه. اما اذکار روزانه که میخونه صبح باشه شامگاهان باشه، این مانعی نداره که حتما انسان به حساب غسل به جا آورده باشه یا غسل داشته باشه یا غسل براش واجب نباشه اصلا. نه خیر، کاری این چیزا نداره. اذکار در هر حالت انسان میتونه اذکارش رو به جا بیاره، اذکارش رو بخونه و حالا وضو نداشته باشه، غسل براش واجب باشه. مانه اون چیزی که فقها جمهور گفتن حرام است تلاوت قرآن و 100% بالاتفاق حمل قرآن، یعنی دست گرفتن قرآن و جابجا کردن قرآن هست، ورق زدن قرآن هست. اینها طبعا حرام هست برای شخص جنوب. اما خوندن قرآن بعضی از علما خصوصا هنگام ضرورت که حالا سر کلاس باشه نمیخواد کسی بفهمه، مثلا حالا کلاسشون به هر حال مردها هستن یا غیر مردها هستن و نمیخواد کسی بفهمه، میخواد بخونه، مانعی نداره. اما و الا جمهور بر این هستن که این صحیح نیست. امیدوارم که به هر حال زیاد طولانی نکنیم و به هر حال پس کسی که حالا تشویش داره مانعی نداره، هیچ مشکل نیست. بهترم شاید این باشه که انسان غسل خودش رو به جا بیاره و غسل بعدیش بذاره هر زمانی که لزوم پیدا کنه این غسل رو به جا بیاره. زیاد طولانی نکنیم، میریم سوال بعدیمان و آن این که برادری پرسیدن درباره قنوت نماز صبح که میگه حکمش چیست و کسی که در نمازهای صبحش همیشه قنوت بخونه آیا گفتن گناه داره؟ نه، کسی نگفته گناه داره. ببینید خلاف است بین ائمه، بعضی از ائمه های مذاهب که آیا قنوت صبح در نماز صبح سنت هست یا نه. ببینید بالاتفاق واجب نیست، بالاتفاق واجب نیست. حتی در مذهب شافعی که دستورشون و فرمایشاتشون اجتهادشون بر اینه که نماز صبح همیشه قنوت داره و باعث قنوت خونده بشه، اگر کسی عمدن بخواد قنوت رو نخونه مانع ایجاد نمیکنه، سجده سهو هم نمیخواد. کسی تصمیم گرفته که قنوت نخونه، خب نمیخونه، چیزی هم نداره، سجده سهو هم نداره. اما کسی که عادت داره و میخونه و اشتباها نخوند، یعنی خطا سهو درش صورت گرفت در نماز، خب گفتن اینجا سجده سهو میکنه به خاطر اشتباهی یا سهوی که براش به هر حال پیش اومده در نماز. و اما اگر بخواد تصمیم بگیره که نخونه، میتونه نخونه، مانعی هم ایجاد نمیکنه، سجده سهوی هم لازم نداره. پس این که واجب نیست بالاتفاق، همه متفق هستن ائمه که واجب نیست، اما بر سنت بودنش اختلاف هست. مذهب شافعی بر این هست و کسانی که موافقشون هستن که نماز صبح قنوت داره و قنوت خونده میشه، زیرا که در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند، در حدیث انس که میفرماید ما زال رسول الله صلی الله علیه و سلم یقنط فی صلاه الصبح حتی فارق الدنیا، به استمرار رسول الله قنوتشون ادامه دادن تا اینکه به هر حال فوت کردن، رحلت فرمودند. تا اینجا میگه خب بنا به این حدیث که به هر حال روایت اومده و امام بغوی و بهقی و احمد و هم دیگران در سنن باز اومده و وارد کرده و گفتن صحیح هم هست،
خب بر اساس این حدیث اینها استدلال کردن که نماز خونده میشه. و در مقابل گروه دیگه بعضی از ائمه باز بر این هستن که میفرمایند که در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم کان یقنط خب شهرا یدعو علی احیاء من احیاء العرب ثم ترکه رسول الله صلی الله علیه و سلم قنوت میخوندن، یک ماه دعا میکردن یا نفرین میکردن بر افرادایی که اذیت و آزار اونا میکردن، سپس چیه ترک کردن. خب اونها این گروه که میگن نمیخونند، این ائمه میفرمایند که یعنی قنوت رو ترک کردن. ائمه شوافی میفرمایند ثم ترکه یعنی این که قنوت رو نه بلکه دعا و نفرینی که میکردن بر افراد این رو چه کنار گذاشتن، نفرین نمیکردن. پس اون چیزی که هست این که قنوت خونده میشه هست، اما نفرین کردنی که حالا داشتن افراد خاصی رو نام میبردند که به هر حال ظلم میکردن و به مسلمانان و فقرای مسلمانان به هر حال ظلم میکردن و به هر حال موانع میشدن از اسلامشون، اینجا بود که رسول بر آنها نفرین کردن. خب این رو دیگه چه کنار گذاشتن، چون از اخلاق رسول نبود که به این صورت به هر حال، بلکه دعا برای هدایت میکردن همیشه. حالا به یک مسئله به حدی رسیده بود که رسول الله به هر حال دیگه به هر حال این تصمیم گرفته بودن. خلاص این که این دعا رو کنار، پس اصل قنوت هست یا نه چه فهمم. و گفتن که این یک جمع است بین احادیث و یک اصل است که انسان بتونه عمل کنه به احادیث. اصل اینه که انسان احادیث‌های متضاد که در ظاهر ببینه باعث اجتهادش رو به کار بگیره تا اینکه چیکار کنه به نتیجه برسه که به هر دو عمل کنه، به هر دو حدیث عمل کرده باشه. و این یکی از راهاش اینه که انسان پس قنوت ما میخونیم اما چی نفرین رو کنار گذاشتن و این صحیح هست گفتن که پس خونده بشه. پس تو نیست که بگیم حالا کسی گناه داره یا کسی گفته می شما مرتکب فلان شدید، شما مرتکب بدعه شدید. نخیر، این حدیث هست، این دلیل داره و سنت بودنش رو طبعا اجتهاد بعضی از ائمه مثل امام شافعی رحمه الله است که پس در نماز صبح خونده میشه. خب حالا کسی که مسئله اینه که ما تعصب نداشته باشیم، حالا کسی که اجتهادش بر این باشه که از امام شافعی تقلید کنه بنا به هر حال اصول و ضوابطی که دارن، بنا به استدلالی که دارن، خب مانعی نداره. و کسانی که برعکس بنا به از ائمه دیگری تبعیت کردن که به هر حال برداشتشون اینه که نداره و قنوت نخوندن، خب بازم مانعی نداره. برداشت امام شافعی رحمه الله و گفتن باز مشهور در مذهب امام مالک این که چیه خونده میشه. این که ما جنگ و جدل و دعوا نداشته باشیم، حالا هر کسی به هر چیزی که عمل کرد خب خدا اجرشو بهش بده ان شاء الله تبارک و تعالی. سوال بعدی که ما داریم این که میگه که برادر میفرمایند اگر کسی زکات داشته باشه و مقداری از اون رو به تأخیر بندازه برای روز مبادا یا که افرادی مستحقی به اون مراجعه میکنند، آیا درست هست یا خیر؟ علما بر این هستند که هرگاه زکات واجب بشه به حدی برسه از مالتون که زکات براتون واجب باشه، ادا کردن اون هم واجب هست، ادا کردنش هم واجب هست. حالا این واجب رو انسان سعی میکنه که هرچی سریعتر انجام بده. خب زیرا که انسان مسئول دیگه پیش خداوند عزوجل که این واجب به جا بیاره، هرچی سریعتر به جا بیاره خب اولاتره و فضیلتش بیشتره. اینجاست که علما نفرمودن که حتما همون لحظه واجبه که همه بدین، اما واجبه که شما ادا کنید. بنابراین اولاتر اینه که این زکات ها رو انسان بپردازه، به مستحقینش رو بده، زیرا که الان مستحقین وجود دارن و اینکه شما اگر نگه دارید شاید این مستحقین به هر حال حالا شما پیداشون نکنید یا اینکه نیان و از طرف دیگه شما نیاز اینها و شدت نیاز اونها به این مسئله شما نمیدونید حدش تا چه قدره. اینجاست شما چه بسا که اینها نیازمندتر باشن از کسانی که فردا میخوان حالا به نظرتون شاید به شما مراجعه کنن و اون اجر ثوابی که در اینجا گیرتون بیاد شما محروم بشید ازش. پس بهتر و اولاتره که اون چیزی که الان هست و فقیری که الان اومده این حقشو بهشون بدین و پرداخت کنید
و حال اگر زمانی شد که فقرای به شما مراجعه کردند و خواست و شما صلاح دیدید که زکاتی بهشون بدید، شما میتونید، خب مانعی نداره و شرعاً هم درسته که شما میتونید یادداشت کنید به نیت زکاتی که شما بایستی پرداخت کنید در سال آینده مثلا، خب از اونجا کم کنید، هیچ مانعی نداره و این شرعاً درسته. شرعاً درسته. صلی الله علیه و سلم از حضرت عباس زکات 2 سالشو گرفت. خب نیاز بود، جامعه اون زمان نیاز داشت به مسئله که زکات جمع کنه و رسول الله صلی الله علیه و سلم از حضرت عباس زکات به هر حال مقدما رو دریافت کردن تا اینکه مشکلات جامعه رو چیکار کنه، بتونه حل کنه. خب شما هم اگر چنانچه کسی اومد خب میخواید بهش بدین، میتونید از زکات آینده تون حساب کنید و بهش پرداخت کنید، زیرا که شما تاجر هستین، زکاتتون در حد نصاب هست، حالا فقط مونده که سال بگذره و این مانی نداره و این درش به هر حال تجویز شده، جایز دونستن که شما زکاتتون رو مقدما. بله اگر زمانی شما دارید زکاتتون بپردازید و خویشاوندانتون، افرادهایتون هستن که نیاز دارن به این مقدار زکات یا حق بر آنها معمولا میذارید براشون، خب مانی نداره که اینا حقشون رو نگه دارید پیش خودتون، این مانی نداره تا اینکه اونو بردارن. شما میگید که به هر حال حق شما دارین و شما مراجعه کنید، هر وقت مراجعه کردید بیاد حقتون رو بگیرید، این مانی نداره و این لازم نیست و واجب نیست که به حالا چون ایشون نیستن به کسی دیگه بدید، واجب شما نیست، بلکه میتونید نماینده خود ایشون باشید و این رو به هر حال بذارید براشون، پیش خودتون نگه دارید تا اینکه بیان هر زمانی به هر حال برسن و این رو دریافت کنن. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و تا برنامه بعدی همه شما رو باز به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.